سلام، شب شما بخیر. به خبر ده با من جمال ناصر فرحمند خوش آمدید. سرخط خبرها. تأکید بر متحد شدن سران جهادی. رئیس اجرایی و شماری از مقام های پیشین بر متحد شدن سران جهادی تأکید می ورزند. قربانی که امروز مردم در دفاع از حکومت وحدت ملی و از نظام می تن یک قربانی بسیار سنگین است. وحدت ما رمز اقتدار ما، نفاق ما رمز ذلت ما خواهد. انتقاد از جدی گرفته نشدن اصلاحات انتخاباتی. نهادهای ناظر انتخابات حکومت را به جدی نگرفتن روند اصلاحات انتخاباتی متهم می‌سازند. جزء اولویت‌های حکومت نیست، چرا نشانهای واضحی وجود دارد که به این مسئله برخورد بسیار سطحی میشه از یک جانب. اینا کلش کارهای مقدماتی بودن، ولی که چقدر اینا میتونن در ماهیتش اصلاحات انتخاباتی را به وجود بیارن، هنوز پیش مردم افغانستان یک سوال است. اهدای تندیس ادبی و فرهنگی به رهنورد زریاب. استاد رهنورد زریاب از بحر کارکردهای ادبی و فرهنگیش از یک جشنواره علمی جهانی در کابل تندیسی دریافت کرد. تا وقتی که در یک کشور، در یک جامعه فرهنگ یک تغییر و تحول به وجود نگیره یا شکل نگیره، بسیار مشکل است که ما شاهد یک تغییر اجتماعی یا یک تحول اجتماعی بوده باشیم. و استقبال ترکیه از طرح ترامپ برای ساخت مرکز امن برای بیجا شدگان در سوریه. خوش آمدید به این مجموعه خبری. تا یک ساعت دیگر من میزبان شما هستم. مشروع خبرها. رئیس اجرایی حکومت وحدت ملی قربانی های نیروهای مسلح کشور را در دفاع از افغانستان و حکومت سنگین می داند. آقای عبدالله در 28مین سال روز کشتار گروهی بیشتر از 1200 تن در ولسوالی سالنگ از سوی نیروهای شوروی بر متحد شدن مردم و سران جهادی تاکید می ورزد. یونس قانونی معاون رئیس جمهور پیشین نیز می گوید که برخی از چاپلوسان و نفاق افغانان در تلاش هستند تا در میان مجاهدان نفاق ایجاد کنند. 28 سال پیش به روز چهارم محتلف نیروهای شوروی هنگام بیرون شدن از افغانستان در ولسوالی سالنگ ماتم آفریدند. این نیروها تنها در یک روز بیشتر از 1200 تن را کشتند. معنای 1200 نفر شهید در یک روز، دیده یک بار تجسم کنین، مجسم کنین، فقط امو زمین، امو خانه، امو مردمی که یادسه بالایشان آمده سنگینی یادسه را درک میکنه. در این مراسم رئیس اجرای حکومت از کمکاری ها و کاسی ها در حکومت وحدت ملی نیز سخن میزند و قربانی های نیروهای مسلح کشور را سنگین میداند. قربانی که امروز مردم در دفاع از حکومت وحدت ملی و از نظام میته یک قربانی بسیار سنگین است. هر روز در سنگرها چه میگذرد؟ در حالی که شرکت کنندگان این مراسم بر متحد شدن سران جهادی و اعضای جمعیت اسلامی تاکید می فرزند، عطا محمد نور رئیس اجرای جمعیت اسلامی در این مجلس شرکت نداشت. آقای نور اینجا در کابل در مراسم فاتحه خوانی پیر سید احمد گیلانی شرکت کرده بود. وحدت ما رمز اقتدار ما، نفاق ما رمز ذلت ما خواهد بود. و امروز رقبای وجود دارند، دشمنانی وجود دارند که به نام قوم، به نام زبان، به نام تنظیم، به نام سمت و حتی بالاتر از آن به نام ولایت و منطقه، قریه و قصبه در بین و در میان مجاهدان و ملت بزرگ افغانستان نفاق تبلیغ میکنند. همه مجاهدین افغانستان تقاضا ما ایست که صفوف خود متشکل بسازه. آینده سیاسی افغانستان ارتباط مستقیم به اراده سیاسی شما مجاهدین افغانستان مربوط هر قوم شریف افغانستان که هستین ارتباط داره و شماستین که آینده سیاسی افغانستان را می‌سازین. به میان آمدن فاصله ها و نفاق در میان سران جهادی نگرانی های سخت را به بار آورده است. در این وقت از همپاشی صف، در این وقت ایجاد سلیقه های کوچک، در این وقت
مطرح ساختن گلایه هایی که فلان چیز شد یا نشد، ما را از دستاورد بزرگ سیاسی و معنوی ما که امونا ایجاد نمی توافق نامه است باز دور می سازد. از ادامه جنگ ها و پیامت های خطرناکی نبرد ها در سراسر منطقه نیز هشدار داده می شود. دوام جنگ فعلی هم به مفهوم عزیز که بعضی کشورهای همسایه و بعضی کشورهای دور و نزدیک در صدد تأمین منافع اقتصادی و منافع امنیتی خود در کشور ما هست و هر روز جنگ تشدید میکنه. اما ما میگیم که هر قدر که جنگ تشدید شود و هر قدر که بخواهند که از گروه های تروریستی به حیث یک ابزار به خاطر تأمین منافعشان استفاده بکنند، بجز ای که بی‌ثباتی را در سطح کل کشورهای منطقه وسط ببخشند، چیز دیگر آیدشان نمیشه. توزیع شناسنامه های برقی، برگزاری انتخابات شفاف، نقش برجسته مجاهدان در این انتخابات و نیز تغییر نظام سیاسی افغانستان به یک نظام غیر متمرکز و نیمه پارلمانی از خواست های دیگری در این مراسم هستند. نهادهای ناظر انتخابات حکومت را به جدی نگرفتن روند اصلاحات انتخاباتی متهم می سازند. برخی از این نهادها می گویند که حکومت در کار آوردن اصلاحات در نظام انتخابات صادق نیست و از همین رو رئیس دبیرخانه کمیسیون مستقل انتخابات تا اکنون برگزیده نشده است. کمیسیون مستقل انتخابات می گوید که بیش از یک هفته پیش نامهای 3 تن از نامزدان ریاست دبیرخانه این کمیسیون را بر ریاست جمهوری فرستاده است، اما ریاست اجرایی می گوید که تا اکنون چنین فهرستی را ریاست جمهوری به این ریاست در میان نگذاشته است. کمیسیون مستقل انتخابات می گوید که بیش از یک هفته می شود که نامهای این 3 تن را بر ریاست جمهوری فرستاده است. در همین حال ریاست جمهوری می گوید که رایزنی ها برای انتخاب رئیس دبیرخانه ادامه دارند. اما سخنگوی ریاست اجرایی می گوید که فهرست نامهای نامزدان ریاست دبیرخانه کمیسیون مستقل انتخابات به این نهاد نرسیده است. تا هنوز این لیست به ریاست اجرایی نرسیده، ولی بحث در این مورد ادامه داره و ما تلاش میکنیم که یک شخصیت نیک نام و قابل اعتماد این مسئولیت به دوش بگیره. در همین حال نهادهای ناظر انتخابات با انتقاد سخت از حکومت میگویند که حکومت در آوردن اصلاحات در نظام انتخابات به گونه سطحی برخورد میکند. انتخابات، اصلاحات انتخاباتی و آمادگی بر انتخابات آینده جز اولویت‌های حکومت نیست. چرا نشانهای واضحی وجود دارد که به این مسئله برخورد بسیار سطحی میشه از یک جانب؟ اینا کلش کارهای مقدماتی بودن، ولی که چقدر اینا میتونن در ماهیت اصلاحات انتخاباتی را به وجود بیارن هنوز پیش مردم افغانستان یک سوال است. تا کنون کمیسیون مستقل انتخابات کارهایشان را در بخش‌های بنیادی همچون روشن ساختن حوزه‌های انتخاباتی در کشور، مشخص نمودن زمان برگزاری انتخابات و نیز در بخش‌های فنی دیگر آغاز نکردند. اما این کمیسیون می‌گوید که کارها در این زمینه‌ها به زودی نهایی خواهد شد. شماره از باشندگان کندوز از افزایش آدمربایی ها، قتل ها و دزدی های مسلحانه در شهرهای کندوز تخار نگران هستند. آنان تاکید می ورزند که نهادهای امنیتی برای تامین امنیت این شهرها نظامیان بیشتری را باید به کار بگمارند. به تازگی تفنگداران ناشناس رئیس دادگاه ابتدایی نظامی کندوز را نیز در همین شهرها را بودند. مسئولان امنیتی کندوز می گویند که متوجه نگرانی ها هستند. برای بسیاری از مقام های امنیتی، بازرگانان و کارمندان دولتی رسیدن به کندوز از راه بغلان و یا تخار بی خطر نیست. باشندگان کندوز تاکید می ورزند که حکومت باید این موزل را جدی بگیرد و به هراس افغانان اجازه ندهد تا تسلط بیشتری بر شهرهای کندوز تخار و کندوز بغلان داشته باشند. شهرهای کندوز و ولایات همجوار یعنی به گونه درست نیست، یعنی همه این شهرها به دست مخالفین قرار داره. هر لحظه که بخوای و در هر وقتی که بخواین به جاده ها میبراین. همه روزه گوی از ناامنی است و تقاضای ما از دولت همین است که در این راستا در راستای امنیت سعی و تلاش نموده که تا مردم بتوانه که باز از این شهرها رفت و آمد کنه. طالبان مسلح و دیگر گروه ها در این مسیر بارها شماری از شهروندان خارجی و کارمندان نهادهای امدادرسان را ربودند. کندوز پس از دوبار هجوم گسترده طالبان بخش بزرگی از پاسگاه های امنیتی و جنگ افزارهایش را از دست داد.
شهر قندوز بغلان و د قندوز تخار حتی بعض وقت قندوز شیرخان بندر شهر ډیر تهدید لاندې چې څوک مسؤلین څوک پولیس ده اردوی یعنی په شخصي لباسو کې یونیفرم نه لري هم نسی تیریدلی. افزایش پاسگاه ها در اطراف شهرهای کندوز تخار و نیز ادامه عملیات های تصفیه نظامیان افغان در بخش های آسیب پذیر از خواست های اصلی باشندگان کندوز هستند. باید مسایی بیشتر موجه افراز بکنیم استقامات چون متاسفانه که در دوران گذشته یک تحول که آمد یک تا پوست ها تخریب شده بوده. او اجوا بزیر میکنه دوباره استقاماتش در قسمت استقاماتش تجدید نظر شده و ما بتانیم که به صورت مکمل در نقاطی که آسیب پذیر است تحت پوشش خود را قرار بدیم. فعالیت های هراس افغانان در نزدیکی های شهرهای کندوز تخار بارها خطرهای جدی برای کاروان های اکمالاتی نظامیان افغان و نیز برای دیگر مسافران ایجاد کرده است. با هر بار شدت گرفتن نبردها در کندوز، هراس افغانان در بغلان و تخار راه های اکمالاتی بر این ولایت را نیز با تهدید جدی روبرو ساختند. استاد رهنورد زریاب از بحر کارکردهای ادبی و فرهنگیش از یک جشنواره علمی جهانی در کابل تندیس را دریافت کرد. احمد ضیا مسعود نماینده ویژه رئیس جمهور در امور اصلاحات و حکومتداری خوب در این جشنواره می گوید که ادب و فرهنگ در جامعه نقش بسزایی دارد و این می افزاید که از فرهنگ و هنر باید به حیث یک ابزار در تغییر مثبت جامعه کار گرفته شود. اینجا در کابل در نخستین جشنواره علمی جهانی پیشگام شماری از شخصیت‌های ادبی و فرهنگی کشور ستایش شدند. در این میان استاد رهنورد زریاب از بحر کارکردهای ادبی و فرهنگیش از سوی این جشنواره ستایش شد. مقام‌های بلندپایه حکومتی در این جشنواره نقش فرهنگ را در آوردن تغییرات مثبت در جامعه مهم می‌دانند. اساس همه تحولات اجتماعی و اقتصادی در یک جامعه ارتباط مستقیم با فرهنگ او جامعه میگیره و تا وقتی که در یک کشور در یک جامعه فرهنگ یک تغییر و تحول به وجود نبیاید یا شکل نگیره بسیار مشکل است که ما شاهد یک تغییر اجتماعی یا یک تحول اجتماعی بوده باشیم. در همین حال وزارت اطلاعات و فرهنگ میگوید که این وزارت مسئولیت دارد تا از کارکردهای شخصیت‌های علمی، ادبی و فرهنگی کشور پشتیبانی کند. حق علمی، اکادمیک کسان چه هوی دی علم پو برخه که، هوی دی کتاب پو برخه که، هوی دی کلم پو برخه که دیر چه کردی دی، آقا منگستایو دی آقای درنخ کهو، او دی آقای پلنه کهو. استاد رهنورد زریاب یکی از نویسندگان معاصری افغانستان و از بزرگترین نویسندگان در بخش داستان‌های کوتاه است. استاد زریاب اثرهای فراوانی از جمله در بخش داستان همانند آوازی از میان قرن‌ها، دوستی از شهر دور، مرد کوهستان، نقش‌ها و پندارها و چندین داستان دیگر را نوشته است. چندین مقاله‌های علمی و رمان‌های دیگر را نیز استاد زریاب نوشته است. سفارت بریتانیا از دانش آموختگان بورسیه های شفنگ پذیرایی کرد. سفیر بریتانیا در کابل میگوید که این دانش آموختگان از زرنگترین و با استعدادترین افراد در افغانستان هستند که می توانند رهبران خوبی برای آینده افغانستان باشند. در همین حال سرپرست وزارت تحصیلات عالی از حکومت بریتانیا می خواهد تا بورسیه های بیشتری برای دانش آموزان افغان فراهم سازد. پس از یک سال آموزش در رشته های گوناگون به کشور برگشتند. مقطع ماستری را با موفقیت به پایان رسانیدند و اکنون مصمم و با اراده به نظر می رسند. از ما خپل پلان فعلا هم داده چی د شوزو بخش کی او د شوزو بخش کی خپل پروپوزل مختلف خپل یو پلان استراتیجی مو جوړه کړی ده. این جوانان در برخی از معتبرترین دانشگاه های بریتانیا آموزش دیدند. اما نبود زمینه های کار برای اینا نیز یک نگرانی است. فعلا هم بعض صنفی هم کارهایی که آمدن وظایف دولتی خود که داشتن هم متاسفانه که وظایف خود از دست دادن و این مشکل جدی است و من یعنی خواهش ما حکومتی است که مسئله بسیار متوجه باشد. سفیر بریتانیا تاکید می‌ورزد که در زمینه آموزش در افغانستان بیشتر باید سرمایه گذاری شود. اینان برخی از بااستعدادترین و زرنگترین شهروندان هستند که ما بالای آنان سرمایه گذاری کردیم. زیرا ما به آنان همچون رهبران حکومت، تجارت و پیشرفت ها در آینده می نگریم.
مقام های افغان میگویند که شمار بورسیه های بریتانیا در افغانستان باید افزایش یابند. اینا متناسباً تعداد همین متقاضی ها را یا تعداد کسایی را که به این برنامه ها میپذیرند بلند ببرند تا ما استفاده اعظمی را از این نیرو کرده باشیم. سالانه 20 دانشجوی افغان از طریق بورسیه های شیونینگ به بریتانیا می روند. سفیر بریتانیا از احتمال افزایش این بورسیه ها در آینده خبر می دهد. دوباره خوش آمدید. یک شمار بزرگی از باشندگان شهر میمنه مرکز ولایت فاریاب در یک راهپیمایی به حکومت افغانستان هشدار دادند که جلوه پردازش به پرونده اشچی را بگیرد. در غیر آن هواداران جنرال دوستم دست بر راهپیمایی میلیونی خواهند زد. این معترضان ادعا میکنند که اتهام های وارد احمد اشچی بر جنرال دوستم معاون نخست رئیس جمهور بی بنیاد هستند. صادر شدن حکم بازداشت 9 تن از نگهبانان جنرال عبدالرشید دوستم معاون نخست رئیس جمهور خشم یک شمار بزرگ از باشندگان شهر میمنه را برانگیخته است. آنان با ریختن به جاده های شهر میمنه ادعا دارند که احمد اشچی از سوی دوستم آزار و اذیت جنسی نشده است. همان گونه که رای دادیم استاد شدیم به ارگ رساندیم، همان گونه هم در برابرش استاد میشیم که از ارد میکشیمش. این دسیسه ها و توطئه های بی بنیاد و اختلافاتی که در یک منطقه و در یک محل به نام جوزجان بین چند قوم و اقارب و بالاخره رخ داده، اینقدر وسعت نتن، اینقدر گسترش نتن که آینده بسیار خراب خواهد داشت. توطئه علی جنرال دوستم توطئه علی ملت بزرگ ترک تباران افغانستان و جهان است. بنابراین از ریاست جمهوری افغانستان و دکتر صاحب اشرف غنی تقاضای ما همین است، اگر بخواهد در مقابل ما توطئه را به انجام دهد ما حاضر هستیم. تا قطره خون در بدن ما است مبارزه کردیم، مبارزه خواهیم کرد. معترضان خطاب به رئیس جمهور هشدار می‌دهند که جلوی به میان آمدن یک بحران سیاسی را در کشور باید بگیرد. امروز توقع ما شمایی هست صدای توطئه‌گرای مفتی نشنو. های به حکومت، شرم خجالت به این حکومت است. پیناپیش جنبش روشنایی در چوک دهمزن شهر کابل با توسط حکومت داران مردم مظلوم هزاره ها به شهادت به خاک خون کشانده شد. کجا بود حکومت؟ فاریاب از جمله ولایت های شمالی افغانستان است که نسبت به ولایت جوزجان زادگاه قائد دوستم بیشترین هواداران او را دارد. همکنون لوی سارنوالی سرگرم بررسی اتهام های احمد اشچی معاون پیشین حزب جنبش اسلامی بر جنرال دوستم و 9 تن از نگهبانانش است. این بزرگترین پرونده در برابر فرد دوم کشور است و رسیدگی شفاف به این پرونده آزمایش بزرگ در تامین عدالت در برابر حکومت افغانستان دانسته می شود. وزیر اقتصاد مشکل بزرگ را در کار مبارزه با فساد اداری در کشور نبود یک تصمیم ملی در این باره می گوید. هرچند حکومت از دستاوردها در کار مبارزه با فساد سخن می زند، اما عبدالستار مراد وزیر اقتصاد از نبود یک تصمیم ملی در این باره سخن می زند و تأکید می ورزد که عنوان شدن افغانستان همچون هشتمین کشور فاسد جهان شرم‌آور است. در همین حال اتحادیه اروپا تلاش های حکومت افغانستان را در کار مبارزه با فساد و ویژه در نهادهای عدلی و قضایی بسندن نمی داند. وزیر اقتصاد در مراسم توزیع ستایشنامه ها به 40 تن از نظارت کنندگان دیدبان شفافیت برای پروژه های زیربنایی ساختمانی، مکتب ها و دادگاه ها در کابل فساد کنونی را در کشور بدتر از ناامنی ها می داند. عبدالستار مراد تأکید می ورزد که با پدیده فساد در کشور باید به گونه جدی مبارزه شود. هر کدام ما در هر جا اگر تصمیم ملی ما داشته باشیم، همه ما در پیشگاه خدا و مردم خود تعهد بکنیم که فساد را شکن میکنیم، میکنیمش. مشکل عمده ما که نبود تصمیم ملی برای مبارزه علیه فساد است. در همین حال معاون سفیر اتحادیه اروپا در کابل هرچند از کارهای انجام شده حکومت افغانستان در پیکار با فساد اداری ستایش میکند، اما این تلاش ها را بسنده نمیداند.
آیدی که منابع مدنی افغانستان تولید میکنند بسیار بزرگ است. اگر از سوی دولت به درستی استفاده شود میتواند منبع خوبی برای پیشرفت و انکشاف کشور باشد و افغانستان را از وابستگی به کمک های جهانی بی‌نیاز کند. مقدار این پول بسیار زیاد است. در این حال دیدبان شفافیت افغانستان با انتقاد از رئیس جمهور میگوید که رئیس جمهور در همه امور مداخله میکند و از تعهدی که 2 سال پیش برای ایجاد کمیسیون مبارزه با فساد داده بود تا کنون خبری نیست. حکومت مردمی به صدای مردم گوش میدهد. حکومت مردمی مشکل مردم را حل میکند. بنابراین نیاز است که رئیس جمهور افغانستان، رئیس اجرایی افغانستان که رهبران حکومت وحدت ملی گفته میشن به ملت مراجعه بکنن و مشکل مردم را حل بکنن و مردم را در امر مبارزه با فساد یاری بکنن. در این باره دیدگاه ریاست جمهوری را به دست آوردن نتوانستیم. وزیر اقتصاد در حال فساد اداری را در کشور شرم بزرگ میگوید که نهاد شفافیت جهانی در تازه ترین گزارشش افغانستان را 8th کشور فاسد جهان شناخته است. قرار است امسال 2 تن خرما در ولایت ننگرهار گردآوری گردد. ریاست کانال ننگرهار میگوید که امسال 4000 درخت خرما در 8 هکتار زمین این کانال غرس شده است. رئیس کانال ننگرهار میگوید که اگر امسال حاصلات این درختان قناعت بخش باشد تصمیم دارند تا غرس نهال‌های خرما را گسترش بدهند. در همین حال آگاهان اقتصادی از این کار ریاست کانال ننگرهار استقبال میکنند. باز هم خوش آمدید. حکومت ترکیه از طرح ترامپ برای ساخت مرکز امن در خاک سوریه برای بیجا شدگان سوری استقبال می کند. سخنگوی وزارت خارجه ترکیه می گوید که انقره نیز می خواهد تا مرکز امن برای بیجا شدگان سوریه در داخل خاک سوریه ایجاد شود. در همین حال مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا می گوید که اتحادیه اروپا تلاش دارد تا یک راه حل سیاسی برای پایان یافتن به بحران سوریه پیدا گردد تا مهاجران سوریه دوباره به کشورشان برگردند. حکومت هند در روزهای بزرگداشت از جمهوری هند قدرت نظامی اش را به نمایش گذاشت. به مناسبت 68th سال روز جمهوری هند جنگ افزارهای پیشرفته ارتش هند به نمایش گذاشته شدند. در این مراسم مقامهای شماری از کشورها به شمول شهزاده ابوظبی شرکت کرده بود. دادگاه عالی یونان درخواست حکومت ترکیه را برای استرداد سربازان ترک رد کرد. رئیس دادگاه عالی یونان میگوید از بهر آن که این سربازان به گونه شفاف در ترکیه محاکمه نخواهند شد، حکومت یونان نباید آنان را به حکومت ترکیه تسلیم کند. این 8 سرباز که از سوی حکومت ترکیه متهم هستند که در کودتای نافرجام این کشور دست داشتند، توسط یک چرخبال به یونان فرار کرده بودند. برای شنیدن خبرهای تازه به 456 تماس بگیرید و 3 بار کلید 1 را فشار بدید. از توجهتان به خبرهای این ساعت در طلوع سپاسگزار هستیم. در ادامه در طلوع نیوز هم بگیرید. معاون شورای عالی صلح میگوید که صلح یکی از اولویت ها است و مردم به پایان جنگ نیاز دارند. کریم خلیلی در مراسم دعاخوانی پیر سید احمد گیلانی تاکید می‌ورزد که راهها برای پایان دادن به جنگ و خشونت ها باید به گونه جدی جستجو شوند. در همین حال برخی از شرکت کنندگان در این مراسم کارکردهای آقای گیلانی را می‌ستایند. در کنار دعاخوانی، یاد و کارکردهای آقای گیلانی نیز در اینجا گرامی داشته می شوند. آقای گیلانی در کمتر از 1 سال گذشته ریاست شورای عالی صلح را بر عهده داشت. اکنون هم این شورا بر ادامه تلاش ها برای پهن شدن دسترخوان صلح با طالبان اطمینان می دهد. باید ما یک نقطه پایان برای جنگ پیدا کنیم. در سایه جنگ ما به هیچ موفقیت دست پیدا نمیتونیم. نه حکومت وحدت ملی موفق خواهد بود در سایه جنگ، نه مردم افغانستان موفق خواهد بود در سایه جنگ.
از سوی هم تلاش های پیر سید احمد گیلانی در کار امضای توافقنامه سال با حزب اسلامی بر رهبری گلبدین حکمتیار نیز ستوده می شوند. تحمل جناب پیر صاحب و انعطاف پذیری جناب پیر صاحب، توصیه ها و رهنمودهای جناب پیر صاحب همیش گره گشا بوده در همچو قضایا، خصوصا در روند صلح با دوستای حزب اسلامی. حکومت افغانستان از تلاش ها برای گزیدن یک فرد تازه در ریاست شورای عالی سال خبر می دهد. حکومت وحدت ملی بعد از مشوره و رایزنی در این مورد آنچه که به مصلحت کشور باشه در این مورد تصمیم می گیره. پیر سید احمد گیلانی را بیشتر یک سیاستمدار معتدل و اسلامگرا گفتند. آقای گیلانی باورمند بود که به معضل جنگ در افغانستان نباید از در جنگ پیش آمد. اما رهبران حکومت وحدت ملی میگویند که طالبان همواره فراخوان صلح را با نه پاسخ گفتند. شورای ولایتی کندوز میگوید که طالبان هنوز هم بیش از 80% خاک کندوز را در دست دارند. اعضای این شورا میگویند که عملیات زمستانی شفق دو در این ولایت دستاورد چندانی نداشته است. از همین رو طالبان حتی در حومه های شهر کندوز نیز حضور دارند. در همین حال شماری از باشندگان کندوز از حکومت ناامید شدند و در حال ترک خانه هایشان هستند. خاموشی مرگبار، روستای الچین در کنار جاده. پرچم های برافراشته شده طالبان در کناره های این جاده نشان می دهند که این گروه هنوز هم بر بیشترین بخش های کندوز حاکمیت دارند. شورای ولایتی کندوز می گوید که بیش از 80% خاک کندوز هنوز هم در دست طالبان است و حاکمیت حکومت تنها به چوک ها محدود می شود. ما من حیث یک نماینده مردم کندوز اگر براتون بگم که 80% به بالا خاک در دست طالب است، ایره هم شما بپذیرید. ما یکم وقت که در مسیرها که میرم حیران میمونم، پوسته ها در سر سرک قیر است. چرا باید پوسته سر سرک قیر باشه؟ پوسته باید کیلومترها از قیر دور باشه، چون هر چقدر پشتر بره عقبتر بره پوسته ها یا بیس ها، همون قدر دشمن دورتر میره. خانه این مرد به تازگی آماج حمله ها قرار گرفته است. یک نفر نیست که با مردم بگه که مردم میاد دمی تئوری چرا خاطر چی میزنه؟ وقتی که میگه خود طالب بودید، طالب دادید بارم تو آسمان هستید. باشندگان کندوز میگویند که از یک ماه بدین سو عملیات نیروهای دولتی متوقف شده است. قشلاق خراب است، یک قشلاق خراب است، اونو پایین خراب است، هر دفعه من تیاره میزنم. یک دنت که باحساس کنه ایجا. کلگ مردم در بادر، کلگ خانه شلگ داخل شوار رفته. ضرر زیاف رسیده در مردم. من نمیجا دمی سقوط کندوز خدم این دمیجا بدم، خانه هم سایم و نمیجا بره ببین فلمارداری رم بکو. دادن و اتاق از در گرفت برادر، هیچ دولت با احساس محساس نیست دولت. اما نظامیان علت کند بودن عملیات را حضور طالبان در خانه های مردم میگویند. دشمن از مال مسکونی استفاده میکنه و ما را نمیمونه که به شکل درستش ماربه به شکل درستش پیش بره و کندی ماربه ما و طرز عمل کلگ پای ما به خاطر ازمی است. شورای ولایتی کندوز میگوید که اگر به اوضاع امنیتی کندوز بدرنگ پرداخته نشود، این شهر باز هم به دست طالبان سقوط خواهد نمود. اینجا روستای بوز قندهاری ولایت کندوز است. یک ماست که عملیات شفق دود در همین روستا متوقف است. نظامیان دلیل کندی عملیات حضور طالبان در خانه های غیر نظامیان میگویند. حمید چیرزای، طلوع نیوز، ولایت کندوز. نوجوان 10 ساله در شهر مزار شریف که گلویش از سوی یک مرد ناشناس بریده شده است، از حکومت عدالت می‌خواهد. این نوجوان که دانش آموز صنف 4 مکتب و عضو تیم منتخب فوتبال زیر 12 سال است، می‌گوید که حکومت مردی را که به او آسیب رسانیده است باید شناسایی و بازداشت کند. این پسر در حال حاضر در شفاخانه بوعلی سینای بلخی زیر درمان است. زمانی که میخواست برای تمرین به میدان فوتبال برود، از سوی یک مرد ناشناس گلویش بریده شد. نامش فاروق است و 10 سال دارد. گلویش با سلاح جارحه به شدت بریده شده و 21 بخیه خورده است. صدری که چشته بودیم، یک مرتکه آمد، شیشت با. پیشتر ما آمد، یک چاقی رو کش کرد. یکی کش کرد، با اون نشد، با دیگه شکشت. و گریختم خانه آمدم. پدرش از این رویداد بهت زده شده است. میگوید با کسی دشمنی شخصی نداشته است. از پلیس میخواهد که امنیت مردم را تامین کند. باید جلوی گرفته شو، جدایشان داده شو، جدای آمارش برسه، سخت تری جدا باید داده شو. این کار کسی که مسلمان است این کار نمی کنه. این طفل مادم معصوم چی گناه داره؟
این پسر عضو تیم منتخب فوتبال زیر 12 سال در بلخ است. مربی فوتبال او میگوید که فاروق از بازیکنان برتر گروهشان است. حتی دو تا بازیکن که همون جریان قضیه بوده دو روز است که بیخی شوک دیده، هیچ گپ زدن خدا نمیفهمه. تا هنوز عاملان این رویداد شناسایی نشده است، اما پلیس بلخ از تلاش ها برای شناسایی آنان سخن میگویند. پلیس اوزی مربوطه هم تحقیقات شروع کرده که از فامیلی محترمش، از دیگه تفلک هایی که در اونجا بود باید تحقیقات صورت بگیره، بررسی صورت بگیره که عامل قضیه چی است که در اون شناسایی باید دستگیر بکنه. خانواده این پسر میگوید اگر پلیس عاملان این رویداد را شناسایی و بازداشت نکند، ممکن است رویدادهای همانند در آینده تکرار شود. وضعیت زندگی صدها مهاجر به شمول افغانان در سربستان در این روزها نگران کننده شده است. این پناهجویان میگویند که ماها است در سربستان روزهای سرد را در روی جاده ها و در استگاه های قطار آهن سپری میکنند و به هیچ چیزی دسترسی ندارند. به گفته آنان اکنون یک شمار زیاد از مهاجران از بحر سردی هوا بیمار شدند و کسی به دادشان نمیرسد. در حال حاضر نزدیک به 7000 مهاجر که یک شمار زیاد از آنان افغانانند در سربستان به سر میبرند. شهر بلگراد پایتخت سربستان، جایی که صدها تن از مهاجران به شمول افغانان دست به اعتراضات زدند و خواهان باز شدن مرزهای اروپایی برای پناهجویانند. با گفته آنان برف باری های سنگین اخیر باعث بیمار شدن یک شمار زیاد از مهاجران شده است، زیرا آنان در روی جاده ها، ایستگاه های قطار آهن و یا پارک ها شب روز را سپری می کنند. احمد عثمانی یکی از مهاجران افغان میگوید که هرگاه کشورهای دیگر با ویژه هنگری و اتریش مرزهایشان را برای مهاجران باز نکنند، یک شمار زیاد از مهاجران از بحر سردی هوا جانهایشان را از دست خواهند داد. ما می خواهیم تا مرز باز شود. 90% از کسانی که اینجا هستند همه بیمارند. بنابراین ما می خواهیم این حرکت را ادامه دهیم. ما به غذا دسترسی نداریم. ما به هیچ چیز دسترسی نداریم. بنابراین ما می خواهیم تا مرز بر روی من باز شود. این مهاجر افغان می افزاید که نمی خواهد تا به افغانستان بازگردد. من شخصا 10 بار کوشش وارد شدن به کمپ را کردم، اما این کمپ پر است. یک کمپ در جنوب سربستان در مرز مقدونیه بسته شده است، پس هیچ کس آنجا نمی رود. و اگر ما با آنجا برویم از این کشور اخراج خواهیم شد و دوباره به مقدونیه فرستاده خواهیم شد، چیزی را که ما نمی خواهیم. در همین حال نهادهای مددرسان و مدافع حقوق پناهجویان و مهاجران از وضعیت زندگی هزاران مهاجر در سربستان و کشورهای بالکان سخت نگرانند و میگویند که با آغاز ماه جنوری هوا در این کشورها بسیار سرد شده است. همزمان با این اتحادیه اروپا اداره اضطراری مرزها را در داخل حوزه آزاد سفر شنگن برای 3 ماه دیگر تمدید کرد تا پناهجویان نتوانند به آسانی وارد کشورهای حوزه شنگن شوند. ما در حال حاضر اداره موقت مرزها را ادامه می دهیم. این بخش از اقدامات اضطراری برای رسیدگی به اوضاع اضطراری است. موقف من درباره حوزه شنگن همیشه بسیار روشن بوده است. اینکه ما می خواهیم به گونه تدریجی اداره مرزها را کاهش دهیم تا چگونگی سفر کردن در حوزه شنگن به حالت عادی برگردد. هنگامی که مقدونیه، سربستان، کرواسیا و سلوانیا مرزهایشان را در ماه مارچ سال 2016 میلادی برای پناهجویان و مهاجران بستند، اکنون هزاران مهاجر در این کشورها و نیز ترکیه و یونان گیر ماندند. خانواده هایی که زیر خیمه ها و در سرپناه های موقت در شهر کابل زندگی می کنند از زندگی شکایت دارند. شماره از این خانواده ها می گویند که به علت سردی هوا شماره بزرگی از کودکانشان بیمار شدند و چند تنی هم جان باختند. منطقه نساجی بگرامی در جنوب شرق کابل، در اینجا بیش از 400 خانواده که آوارگان ولایت های جنگ زده کندهار، هلمند و ننگرهار هستند در سرپناه های موقت زندگی می کنند. اینان می گویند که با سرد شدن هوا مشکلاتشان چند برابر شده است و حتی چندین کودک و کهنسال از بحر سردی هوا جانهایشان را از دست دادند. یعنی در وقت گرمی یه مردم از این گرمی 60 نفر 70 نفر شهید می تند. وقتی که خنک می شه زیر دیوالا و زمین نم 100 نفر 80 نفری بیچاره خرد و کلان و مشتپید از خود میتا.
این خانه ها به گونه موقت ساخته شدن و سقف‌های آنها با چوب و پلاستیک ساخته شدن. از همین رو باران و هوای سرد به سادگی می تواند از آنها بگذرد. بسیار ما مردم زده و زهیر در این منطقه آمدیم. نه در اونجا ما زمین داریم، نه در اینجا زمین داریم. نه مسجد داریم، نه قبرستان داریم، نه هوا داریم، نه زندگی. بارندگی های روزهای پسین راه ها را در این بخش پر از گللای ساختند و این آوارگان به ویژه کودکان نمی توانند با آسانی رفت آمد کنند. مشت و کم این است که روزی داتا نجور میشه، داتا جور میشه. حالت یه نمی تستم. همکنون در بیش از 8 بخش شهر کابل هزاران خانواده که در نتیجه جنگ ها و خشونت ها از خانه هایشان فرار کردند، شب ها و روزها در سرپناه های موقت سپری می کنند. آمارها نشان می دهند که در سراسر کشور نزدیک به 1.5 میلیون تن از خانه هایشان بیجا شدند و این بیجا شدگان به کمک های بشری سخت نیاز دارند. بر بنیاد گفته های این خانواده ها، تمامی زنان و بسیاری دختران این خانواده ها از سواد بهره‌ای ندارند. شورای ولایتی هلمند میگوید که هنوز هم هراس افکنان در حومه های شهر لشکرگاه فعالیت دارند. شماری از اعضای این شورا میگویند که عملیات های اخیر هلمند نابودسازی هراس افکنان نتیجه نداشته است. آنان هشدار میدهند که اگر هراس افکنان در همین فصل نابود نشوند، باشندگان شهر لشکرگاه بهار سال آینده را با نبرد نیز سپری خواهند کرد. اما مقام های امنیتی هلمند در این باره چیزی به گفتن ندارند. نگرانی ها از حضور و فعالیت هراس افکنان در بخش هایی از شهر لشکرگاه. شورای ولایتی هلمند با آنکه نبرد هلمند را پیچیده می دانند، اما می گوید که نیروهای امنیتی در نابودی هراس افکنان ناکام بودند. شماری از اعضای این شورا می گویند که هنوز هم بخش هایی از شهر لشکرگاه در اداره طالبان هستند. دلتا عملیات د زلپکار کنه، عملیات وصول ده، دلتا عملیات د سپه دیگلس خنجر کنه، عملیات وصول ده، میوان په نامه عملیات وصول دی. عملیاتو د ابتدا څخه بیا تر د انتها پورې هیڅ نتیجه نه ده ورکړې. هغه کوم عملیات چې دوی په وخت کې پلان کړي دي، د دوی خپل د لاس څخه صحیح وتلي دي، خو دوی کوم لاسته راوړنه نه ده درلودلې. نزدیک به 6 ماه می شود که روستای بولان در حوزه سوم امنیتی شهر لشکرگاه از سوی طالبان اداره می شود. سربازانی که در این روستا در خط نخست نبرد هستند، از نبود امکاناتشان شکایت دارند. سالور 15 میاشت بکیر چې په دا ځای کې جنگ شروع شوی دی، موږ دلته ولاړ یو ځکه چې نه موږ مهمات لرو سم، نه وسایل لرو سم، او دغه دشمن وسایل او مهمات شان تر موږ ډیر دي. موږ دلته ولاړ ځای پر ځای شوي دلې، خو ترکش په ترکش سره اخته یو. څلور میاشتې کېږي چې دا جنګونه مت شوي دي، کمربند دي، نو موږ دغه امتیازات کم دي، امتیازات نه لرو. د دښمن په اخر کې موږ امتیازات ولرو، موږ اتونه مخته کوي، موږ پر سرونه تلی سم مخته. در همین حال باشندگان روستای بولان در حوزه سوم امنیتی شهر لشکرگاه میگویند که حکومت باید نبرد را در این روستا پایان دهد. اگر چه کورونا باشه نه گذا چورت ولا طالبان ما دستری بیا بیا کلوت لنگ بیستری از مالا بیا. خواستیم در این باره نظر مقام های امنیتی هلمند را نیز داشته باشیم، اما با تماس های فراوان موفق نشدیم. شمار از بیجا شدگان و آوارگان جنگ های اخیر در بدخشان از نبود مواد غذایی شکایت دارند. آنان میگویند نزدیک به 2 سال می شود که از وردو جیومگان ناحیه نهم شهر فیض آباد از اثر درگیری ها بی خانمان شدند، اما تا اکنون کسی به دادشان نرسیدند. اکنون این بیجا شدگان میگویند که در فضای باز زندگی می کنند و وضعیت بهداشتی و اقتصادی دامنگیرشان است. از سوی هم شورای ولایتی بدخشان هشدار می دهد که اگر مقام های محلی و نهادهای مددرسان در جریان فصل سرما به آنها کمک نکنند، یک فاجعه انسانی در بدخشان رخ خواهد داد. نبردهای اخیر در بدخشان چندین هزار خانواده را بی خانمان ساخته است. باشندگان ولسوالی های یمگان، وردوج و ناحیه نهم و هشتم شهر فیض آباد قربانی نبردها شدند و به ولسوالی های بهارک، جرم و در گوشه های شهر فیض آباد مسکن گزین شدند. اکنون این بیجا شدگان میگویند که آبی برای نوشیدن و نان برای خوردن ندارند. به خدا به یک من شرم است که زنا بیای، از زنا یک فامیل بیاد در در خانه مثلا یک سرمایه‌دار کار کنه و بالاخره نفقه اهل اولاد خود تهیه بکنه.
امروز ما در رسانه‌ها در جا میشنیم دیگه نه کمک نه کمک در با ما آمده است برادر مردم متظری به جبریش خیر با ما میده خیر ما دیگه از زرگو با ما کی میرسه امروز مردم به یک لغمانو بند دیگه چیزی را بونوس بیسه نه نان است نه هاو است نه غریبی است نه هم بگی بیکار دستش در پره ایرو شد این آوارگان جنگ از بی‌پروایی حکومت شکایت دارند و میگویند که در فصل سرما در فضای باز در زیر چادرها شب روزشان را سپری میکنند تفلک ها میاد در دروازه مسجد میگن که برای خدا که نماینده گشنگی نمردیم ما چی لوج کنیم ما زم ندارم ممبریم اگر حکومت باز خواست داشته باشه چرا اونم یا حال دلی صغیرا با خبر باشه من یک مصافی کار نمیتونم از سوی هم شورای ولایتی بدخشان از وضعیت بعد بی‌داشتی زنان و کودکان این آوارگان جنگ سخت نگران است تعداد مردم مهاجر شدند در اینجاها در اطراف شهر مسکن گزین شدند حکومت محلی بدخشان آنچه که لازم است باید رسیدگی صورت بگیرد پاسخ صحیح داده نشده برای این ملت رئیس مبارزه با رویدادهای طبیعی بدخشان از نهادهای کمک کننده می خواهد تا به کمک این آوارگان جنگ بشتابند ریاست آمادگی مبارزه با حوادث برنامه هماهنگ یک اداره هماهنگ کننده بوده و تمام مؤسسات و نهادهای زیربط ما حداقل گرد یک میز جمع میکنیم تا رسیدگی به وضعیت از یاشا همه کسایی که در اثر حوادث طبیعی بیجا شدند کمک های ما به وقت زمان معینش برای از او رسیده با گذشت هر روز شمار بیجا شدگان به دلیل ناامنی و فقر اقتصادی در گوشه و کنار بدخشان رو به افزایش است ما در پایان بخش ساعت خبری ما هم چند خبر ورزشی داریم با خبرها با همین خبرهای ورزشی برنامه امشبمون هم به پایان میرسد خدا نگهدارتون فدراسیون فوتبال کشور پیوستن 16 بازیکن افغان که در باشگاه آکادمیسک لیگ برتر فوتبال دنمارک بازی میکند را تایید میکند و میگوید با آمدن این بازیکن به تیم ملی فوتبال کشور انگیزه برای دیگر بازیکنان حرفه‌ای ایجاد میشود تا دعوت تیم ملی فوتبال را قبول کنند. فدراسیون فوتبال گفتگوهای خودش را آغاز کرده با بازیکنان مطرح که در لیگ‌های معتبر اروپایی بازی می‌کنند. خوشبختانه آخرین گزینه‌ای که دعوت تیم ملی را پذیرفته بازیکن خوب ما جبار شرزه است که در لیگ اول دنمارک بازی می‌کند. یکی از دلایل آمدن بازیکن چون جبار شرزه، فرجاد نور و دیگر بازیکنانی که شاید در راه باشه، همین است که تیم ملی فعلا در مراحل بالاتر آسیایی بازی می‌کنه. این در حالی است که تیم ملی فوتبال کشور پس از قرعه‌کشی مرحله سوم رقابت‌های مقدماتی جام ملت‌های آسیا که در امارات متحده عرب برگزار می‌شود در گروه سوم با تیم‌های ویتنام، کامبودیا و اردن به میدان رقابت می‌پردازند و حضور بازیکنان تازه در ترکیب تیم کشور می‌توانند در توانمند شدن تیم ملی کشور بیفزایند. بالایدوس Retention rate drama in Copa del Rey second leg quarter final. در حالی که رئالی ها سخت به دنبال رسیدن به گل بودن این سلتا ویگو بود که در دقیقه 44 به گل رسیدن. None of those players were well marked, and Danilo, the touch betrays him. And this is a well-deserved goal by Celta, but once again, Real Madrid not putting a lot of pressure on the Celta players in the midfield. That opened things up. روی یک حرکت هماهنگ از بازیکنان سلتا توپ در مقابل دروازه به گیری تیر رسید ضربه این مهاجم سیویدی را کاسیا دفع کرد اما توپ برگشتی به دانیولو برخورد کرد و وارد دروازه شد تا رئال نیمه اول را با شکست 1-0 برخت کند برود Six goals in all competitions now for Guidetti. He's got a very interesting life story. Signed by Manchester City at just 16 years old. نیمه دوم با حملات سلتا آغاز شد اما رئال‌ها خیلی زود ابتکار عمل را در دست گرفتند و بعد از چند حمله نصفه و نیمه در دقیقه 62 به گل تساوی رسیدند. روی یک ضربه آزاد بود که رونالدو با ضربه تماشایی دروازه سلتا را باز کرد و امید را بر رئال ها برگرداند. 62nd minute magic from Cristiano Ronaldo it's Celta 1 Real Madrid 1
Well, I thought he was going to bend it around the wall and then try to squeeze it in near post. Instead, he went far post, put some pace on it. Oh, it's a brilliant strike by Cristiano Ronaldo. Side netting, far post. And there's nothing Sergio Alvarez can do about that. And that's the spark that they needed. He figured the goal would come from a set piece because of how Celta was organized defensively and not... بعد از این گل برای دقایق حملات رئال ها ادامه پیدا کرد، اما پس از آن بازی متعادل تر شد. سرانجام در دقیقه 85 به گل دوم رسیدند. Sharpness in terms of Real Madrid marking. Plenty of time and space for the Celta players to pass the ball around and decide and find the space, find the best option for the shot. And Daniel Vaz scoring a massive goal. But great patience by Celta, and now Real Madrid need a ton of goals in a very short period of time. بعد از چند پاس خوب پشت محوطه جریمه رئال، توپ به دنیل واس رسید و او هم با یک شوت تماشایی دروازه را باز کرد تا کار رئال سخت‌تر از قبل شود. But what I liked about that goal, obviously it's well placed by Daniel Voss, but there's about four passes right at the top of the penalty area in which no Real Madrid player is putting any pressure on the Celta players. They're able to make the... اما این هم پایان کار نبود و رئال در دقیقه 90 بار دیگر کار را به تساوی کشید. روی ضربه کورنر کروس و دخالت بنزما، توپ به لوکاس واسکس رسید و او هم با یک ضربه به موقع کار را تمام کرد. اما این گل هم برای رئال کارساز نبود و در نهایت این تیم با شکست 4-3 در مجموعه دو دیدار از دور رقابت‌های کوپا دل ری حذف شد. لوکاس واسکس does it again, and we've been saying it. Chances have come from the aerial game, come from set pieces, and it happens. در حالی که بازیکنان مهمان تلاش میکردند بازی را متعادل تر کنند، یوونتوس در دقیقه 10 توسط پاولو دیبالا به گل رسید. La Juventus con Paolo Dybala al decimo minuto, alla prima opportunità ha colpito la Hoya. Sempre lui che riesce a mettersi nel posto giusto al momento giusto. Giocata a Tomas in mezzo. روی ارسال خوان کوادرادو از سمت چپ و دخالت ماریو مانزوکیچ، توپ در محوطه جریمه میلان با پاولو دیبالا رسید و او هم بدون اینکه مزاحمت از سوی مدافعان روسونری احساس کند با ضربه محکم دروازه را باز کرد. پاولو دیبالا که ha cominciato come meglio non avrebbe potuto il suo 2017. Questo è il quarto gol in poco più di 4 partite. Asamoah. Controllo del Ganese. Resiste a Suso, ancora Asamoah, prova la percussione, finisce giù. بعد از این گل میلانی ها تا اندازه ابتکار عمل را در دست گرفتند، اما باز همین یوونتوسی ها بودند که خطر بیشتر روی دروازه حریف ایجاد کردند و در نهایت در دقیقه 21 به گل دوم رسیدند. با خطای کوچاک بر روی آساموآ یک ضربه آزاد پشت محوطه جریمه میلان اعلام شد و میرالم پیانیچ با یک ضربه تماشایی دوناروما را مغلوب کرد. Siamo a 18 metri, poco più dalla porta di Gigio Donnarumma. Parte Pjanic, 2-0! Miralem Pjanic! Una 2 nei primi 20. این گل میلانی ها را کاملا شوکه کرد، به طوری که در ادامه باز هم یوونتوسی ها توپ و میدان را در اختیار داشتند رسید. نیمه دوم را هم یوونتوسی ها بهتر آغاز کردند و در دقایق ابتدایی کاملا بر بازی تسلط داشتند، اما این میلانی ها بودند که در دقیقه 53 به گل رسید. Il gol con cui Baccari apre la partita all'ottavo minuto 2-1. La prima vera palla gol del Milan concretizzata dal colombiano. روی یک پاس بلند به پشت محوطه جریمه یوونتوس، توپ در یک رفت و برگشت به باکا رسید و او هم با ضربه دیدنی حساب کار را 2-1 کرد. Just too far in advance of young Alexander Arnold.
دو تیم بازی را متعادل آغاز کردند و دقایق ابتدایی بدون اینکه موقعیت خاص روی دروازه ها ایجاد شود سپری شد. در ادامه حملات دو تیم شدت گرفت و موقعیت های خطرناکتر روی دروازه ها ایجاد شد. اما کم دقتی در زدن ضربات نهایی مانع از باز شدن دروازه ها شد. بازی با همین روند ادامه داشت و علی‌رغم موقعیت های خوبی که دو تیم داشتند در نهایت نیمه اول بدون گل به پایان رسید. Came courtesy of that man. On his night, he's capable of being amongst the sharper foxes in any box. Chan. All in for Firmino, away from Romeu. Firmino! Forster's gobbled that up too. Cedric. That's a beautifully shaped ball. And Rodriguez is onto it. Quite lovely himself. Eyeball to eyeball with the Liverpool goal. First Tadic denied by the keeper. And then Davis by his own inaccuracy. Rodriguez. Chan where he needed to be, keeping it from Ward. Tadic. Redmond. نیمه دوم را لیورپولی ها بهتر آغاز کردند و بازیکنان این تیم چند بار تا آستانه باز کردن دروازه حریف پیش رفتند. اما ضربات نهایی راهی به چارچوب دروازه ساوثهمپتون پیدا نمی کرد. با نزدیک شدن به دقایق پایانی فشار حملات سرخ ها بیشتر شد، اما این ساوثهمپتون بود که در وقت های تلف شده بازی به گل رسید.